This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 105. بشنوید و تکرار کنید. مگر اینکه. مگر شما شبها خوب نمیخوابید؟ چرا؟ پس چرا روزها چرت میزنید؟ مگر شما شبها خوب نمیخوابید؟ نه خیر. پس چرا نمیرین دکتر؟ برای اینکه دکترم رفته مسافرت. مگر دیروز نرفتی بازار؟ نه. چرا؟ برای اینکه جمعه بود. روز جمعه همه مغازه ها بسته هستند. مگر دوباره سیگار کشیدی؟ آره. مگر قرار نبود که سیگار را ترک کنی؟ پس چرا دوباره کشیدی؟ باور کنید یادم رفته بود. مگر اینکه شما کمک کنید و الا من نمیتوانم این بار سنگین را به دوش بکشم. غذات رو خوردی؟ آره. چطور مگه؟ هیچی. فکر کردم با هم غذا میخوریم. شما مگه سیر نیستین؟ نه تنها سیر نیستم، بلکه دارم از گرسنگی میمیرم. شما مگر در طول روز چیزی نمیخورید؟ چرا؟ یه چایی با کیک نزدیک ظهر میخورم.